حالا سلام. سلام علیکم. خوبی آقا؟ سلامت. یه خود وسیله خواستم. در خدمت. از کی تا داره؟ خواستم یه لوبیایی با یه خاویار با یه مویی بیا. روی بنمونه داریم. یه ساعت من یا افضل. این میشه بیا. 70 میشه بیا. خودم تو مرغ بیا. شامسه؟ بیشتر بیا. بس. یه خود نمک فیلایی بیا. بیشتر بیا. بس. یه خود نمک چایی بیا. سنگ سوی برون. بس این خواهد. یه مکانی با یه سوی هم بیا. روزه میخواید؟ رو گذارم بیا. دو دان چه بید بیا. یا باید هم چش. این سنی رو صاف کن. 785. بیایی هم تو این سنی رو. این 60 داره. این 835. تو هم نری؟ باش. چند لندش؟ 50. بفرمایید کارت به پلاستیک بزرگ.
بفرمایید. خیلی ممنون. سلام. سلام علیکم. یالا سلام. خوبی؟ سلامت. فرمازم خواهم خود رسیده بود. دست در نکنه واقعا زحمت کشیدی. خواهش کنید. دست در نکنه خیلی. نه سلام رولا خوبی؟ سلام برکاته خوبی؟ سلامت. خوبه؟ سلامت. بفرما بالا بر. خوبه. چه خبر برکاته؟ سلامتی. سلامت. آقا امپراتوری خورده مقدار زیادی رسیده بسیم. وسیله اومد؟ دست در نکنه. خواهش کنم. ممنون خیلی ممنون. انشالله چی خیلی شو ببینید. ممنون. دست در نکنه. تو درست کنم بخوری. رولا چه تی؟ چیزی نخواهم درست میگویش. سیرم. از چه تا حالا چیزی نخریدی چون باید؟ فیکم سیرم. رولا این رفته چنه؟ سلام کن؟ سازه؟ چیزی نیست. خاطر بگو تمام بگو شاید یه سو اتفاق هم یه چی مرا بوسی تو خاطر بگو چه تی؟ فیکم چیزی نیست. همه لشیه های ایدروز رفته و هم همه زوبی بدن. خب بگو چه تی؟ تا من هم سید بگو. خاطر وقتی تو نیگو فهم بگو تا چه تجرد نیستیم فرطاری. ها؟ سلام کن؟ بگو. خب بگو. چیز عملی بالا مطابق است. سلام کن؟ خب بگو چه تی؟ سلام کن. واقعا ممنون آقای امپراتوری. خواهش کنید. نه صرفی. دست روز وسیله نوردم. روزم تا این روز بیام رسید. راستش آقای امپراتوری جریان هسته. چه جریان؟ نونم بالا در میون بذارمش یا نه؟ از جریان مهمیه خب بذار. مهم خب هسته ولی این ترستا همه چی رو بگم بیشتر نقاط کنگویه یعنی باید باشن بلای راستش همون روز بیش که ایری بیریم داشتیم و سر زفی چردیم چون تا برای نبوم سرد یه داخلی تو بیریم؟ چون من چیره نشستی بی با رفتم بیرون رشته دیدم رشته مردم چه که بیا به حاطته یه کار بادار وانسانه بیا داخل تا با راه میزایی تا بشینیم باید صحبت کنیم بگه نه میخوام برم تند وان خوب بگه تنه باید برو راه
گم تنه ما همیشه همه تنه میگلای گم نمیتونم تو چیزی نمش مخفی کنم باید همیشه راست شد مثلا هیچ وقت میتونم با رو رایت نمی پنهان کنم یکی یه بار به خاطر ما میگم و رو پنهانش کنم ما اگر رو مثلا راتی بویا بخواب بیفت تو درد سر باشه اما چیزی به رو میگم اصلا مزابه دیران گو مادرم انو هیجی میده چی بیا برد دوره دینسو دو جو میخوام بعد بگیم من فاطمه نخوام اما یه گلی دارم رو گل ها دیگه بشه فاطمه دیگه اصلا در این مورد چیزی به رولا میکن میخوام که مثلا رولا بفهمه یا مادرم بفهمه چون رولا در آن حسه یا بخواه برم درد سر صبح هم یه ساعت تعیین چه یکی بیا بزن یا هم کار دار گم باید اینو رولا بگم یکی او خواهشتی که رولا بکن من هم گفتم باشه دوم هم با رو گفتم با مراتم دست شد دیگه الان بیفهم رو که بعد بشه فاطمه ولی در نیرمش بشه فاطمه اصلا نیرمش سوانش هم چی گفتی تیزی ساده سیکنی منی خواستم برم خونه بگو و درو گفتم با تو دروغ گفتی که همونی با؟ ما منظورتی خواهم چه درو چه بدون نباید از درو بگفتم ولی خورشید خیلی اصرارم چه درو بگو که ببرر را مگونی خواهم را بگفتم در سر او رو چه اتفاقی بست؟ او رو رفتیم او رو و من یه خورده سلام اول پرسه اینکه بربلا کنه گفتم همون نه که بهش نگفتی گفتم نه یه خیلی ممنون چه بهش نگفتی باید نامه دم نامه؟ یه بشه فاطمه نامه نکی بود فاطمه من گذاشتم داخل زیبون خب اون بیان میرم و صبح برم بشه فاطمه من میره حتی هرچی هم بدون نجاشتم نیرومش گون شاید میشه لگو من ادسو ولی از اون داخله اصلا رفتارات خیلی با کلی تغییر کرده الان تو با بیره که تازه اینو نوه میگو مجموع شارع نیستم خواه تاسیس الانی بود خیلی گام ما خیلی به رشید گفتم گام رشیدای من نیترام تیزی به رولا پنهان کنم از چرا این رولا من بود؟ دوسته خاطر همدن تری بیه به رولا در میموزاریش دیگه ما لام نیخوا رولا بدونه یا مثلا به خاطر من باز بگفتم درد سر یا مادرم بخواه به لایسترش بیاره زرا دونی این درو گفتن تو زنده ایمونه خواست به هم بپاشه دونی این دروز مثل چشیرم دونی چیله دونی به خاطر یک کار اشتباهتون چه خیلی یعنی رشیده به هم براسونین داشتی زنده موتنه خراب شدین اینو ندونی تنها به یه چیش فقط فکر شدی فکر شورت نچردی خب ما گفتم دونی ما همه ثانیه دیرم دونی حتی فیلم گرفتم دونی حتی ما بگم چه حتی مشکوک رو بیرم چه؟ که اون نامه بخواه این تنه نه این فاطمه دونی اگر خود با زمان خود ما گفتیه سندی تا الان که الانه دی شد الان که قضا نخرده من به خاطر تنه ایچ یه دونی ها یعنی تایی حد من اعتماد نروشتی؟ وقتی که گفتی دستشوی بیرام زن اصلا دنیا مسترم خراب آبی ایچ یه فهمی وقتی که گفتی خون برام خونه بابام اوسمو بیام تعقیبت کنم تا نرفتی او رو رفتی دومن ایچ یه فهمی ای فهمی تو جای ما بود چه پیشگلی کن خب من چرا نستم چه پیشگلی کن جای ما بود رولا من نمیخواستم مخفیش کنم رشید که مخفیش کن زرا رشید تا ما و تو خیلی تفاوت داریم و یج ایچ یه دونی تنها باید ما زندگی کنی الان باید تمام راز و همه چی باید بین همون باید نه رشید. برای او رو رشید چرا میگه میخوام رولا بگوی گو حتما در سه سیتی بیفته من چون لون میخواست بعد در سه سیتی بیفته سیبتون رو گفتم درد سر به بدتر و یه بدتر من اصلا نمیستم که تو من تقییمون شدی یا او رو دیدیمونه زرا زندگی خونه خراب کردی زندگی خونه خیلی خراب کنی سه
سری سوء تفاهمی سری گلی سری نامه‌ای که بهش فاطمه خب تو خوش نره بده تو نامه واسطه شه من باید این درست درس بچشم من تو باید زندگی ما خراب بابوی سری نو روی من اصلا در این مورد چیزی نمی‌دونم که دونی بعد هم رشید چه من گفت میخوام رولا بفهمش بخواد ساریزان به رئیس رولا بیاره من گفتم تو میخواد چون چه ساریزان به رئیس بیاره و تو بگم یا تو بخوای ساریزان به رئیس بیاره سرا تو به خاطر چه بخیر که ما چه میکنی داشتی من رید آقونی کردی بخوای ساریزان بلا واسه میاد ساریزان کی که بخواد بلا واسه بیاره کسی نیست ساریزان تو نباید اما اول من انتظار دارم هر زنی چی بودی همون اول من بگو من یه 2 روز ازش گذشته من همون روز به رشید گفتم رشید میخوام رولا بگم رشید اجازه نرایی که بخاطر دوستی رولا بخاطر چطور میخوام رئیس رولا بیارش مگو گوی نیوچ رولا مگو باز هم اصرار چه موقع مگو الان من این روز دیدم واقعا رفتارت خیلی تغییر شد گفتم بهتره چی باید بگم بهتر بیشی گفتی اگر من گفتی تا حالا که حالای دلم سیرش بیبرد یه خواهشیه دارم زندگی خطا و خمه خاطر دیگران خراب نکن من نخواستم زندگی خمون رو به خاطر یه جده خراب کنم رشید که خاطر خواست با نخیسی ولی طوری پیش رای که من که مدام شک کردم برام آقای پلاتو درسته؟ بله آقای پلاتو رولا واقعا مثل نظرتی خواهم چه بهتون نگفتم بری واقعا رشید هیچ کاره چیزی رو بهتون نگم رشید هم به خاطر چی که دلم میخواه رولا به رئیسش بیایید من واقعا نظرتی حضرت پیپذیرم ولی زرا باید سعی کنی اعتماد منه جلب کنی نه چی به خیر دستش بیدی رولا ما دلم میخواست به رئیس تو بیایی دلم میخواست آریزان بخواه هم افراد بفرستی تو یا بخواه هنو مواد مخدر یا من مصیبت یا بخواه هم افراد بدزنه درسته تو به خاطر دوست داشتن کسی که مچام کنی ولی خدا قسم کاری کردی که ای درست سیمو نونم تو گذاشت رولا من واقعا نظرتی کنم جب سیتس خیلی سخت گذاشت من هم درسته کار من اشتباه بود باید البته بگفتم هم اول ولی به خاطر رشید چی بزن گفتم دوستنه یا چون تو رشید دوست داری باید بگم الان رشید هر کی بیام بگم نه رشید که باش مگو خودتون میگفتید درسته؟ دیگه تشکان نبود خوردی؟ خودت حالا ما عشق شدی؟ یا ما تنی؟ بشو سلام درسته به خاطر کسی که مچام کنیم ولی حالا این دست باره میگم یعنی چیزی نمانده به که ما کلن یه نتش کنم حالا کرو؟ کلن خواستم رفته پیش خانواده بخاطر یه سوء اتفاق دیداری سیرمون بگوی ما انتظار داشتم تو به ما بگوی الان هم اومای گفتی ولی درست گذشت باید تمام درست رو پس بدی آره دار وقتی رشید لما خواهی چه بهتون مگم که زرا میخوام بخت داره زرا ایچیل بخت داره هنوز انگاری بچه ای اولویت اول شوهرته
نه کسی دیگه دو هر کسی که بوده اولویت اول شده حتی چیزی هم که اکبر همینه هم گذاشت بردم و گفت تو باید اول بار به ما بگو ما اول بار باید دونسته بودم تا ما همون جریان چیزی پیش اومد تو باید دونسته بود فهمیسی؟ باش شاید اشتباه هستی نبی یه اشتباه شاید از اون بی چون ما اول بار هیچ یه بعد نگفتم بچنان خود دونی من هم گفتم که رشیده میتونم چیزی رو بکنم که میتونم چیزی مخفی کنم رو من هر اتفاقی چیزی باید رو حتما بکنم رشیده درسته ولی خب یا مثلا میخوام چون مثلا اتفاقی رو بیفته یا بخواب رو بیفتم درد سر من هم گفتم حتما گفتیم درد سر یا بخواب داره سر سال جان بیاره چون چه سال جان اصرارش چیزی بیاد دختر برادر منه به سوسی هم میگه و گفتم و تو نگم که ولی بدتر رو بید درسته؟ سرده بالا باشه اشکال ندارم مبخشید ولی دیگه تکرار نمیشه و اگه هم به چیزی پنهون کردی یا چیزی این بی هم نخواه پنهون کردی حتی اکبر تحمیل عمل باش به نزدیکترین کسی اکبر بازم تحمیله یه خورده دیرتره اوکی؟ آقای امپراتور قشنگ یا بیرون نه ریش زیلان اون رفت همینه من کوتاه کردم که برو بیرون آقای امپراتور من دوست رو بیرون من دوست بیرون بیشو در روزه باید سه کشیدم تو برای من بگفتیه چون نسان شده سته بدار شد؟ مرداش آقای امپراتور چه حالی سیمون؟ دختر به ساحل رو خدا خیلی بهت قرضی یعنی دست در نکنه نه قبل 2 روز وسیله خارج نوردم بید تا امروز برات بیام خواهی 2 روز هم که بیاوردی هم نیست هست بست بری داشت بری داشت برام برای بیار شد های دو برم تو خوشش بود آقای پاتور چه تعدادی نگاه میکنی؟ میخوام در کار خوبی شود بگم خیلی کار خوبی شد درست کار خوبی که ولی ما انتظارم جلوتر از اینو که دوست داشتم همون روز بگم ولی به خاطری که مصدمه چیزی نبینم نگفته بله باشی نه اصرارش کنم نظرم چی بگم چه کردی؟ داری گوشیدی حرفامونه؟ ای چه حرفی پسنده میزنی ما حرف پای سر نظرم برای من امپراتور چه بسیدم خدایی بیو برای بیار شو خدایی بیو بیو خدا دیگه آمدی سیمون آقای امپراتور بله بردم سوی نمون سویه آمدی؟ ای بخالات سویه به جیرونی خیلی سویه برسیم باور تو همیه 300 ساست منو بیمانن نه آدم واقعا دستش در نکنه برام بشو نفره هم زهرا اوزو دسته چه در رفتی و فاطمه گفتی؟ نه نگیله دیدم نه نامه ندیدم همش نگفتی؟ این لحظه کنم نمیدونم خیلی کامپیوت موی بخوابی آورده کامپیوت آوردی؟ بدون سرمایه نه
گوزه تخمم با دو هم بر سنگی باید خرجه که بیا آقای کاتو واقعا دست دادن نکن خواهش کنم بودم. انشالله که خود شد نفهمی سر ماکس بخواه مرسی شما باش ولی تو سه سر گفتی ولی توی این ندونی اصلا منم امکانم شما احتمال آمد تاکسه هده چقدر چندی؟ زیاد بید ولی زیادترش هم قشنگتر نه سامه تونسته بیمت باشه چند کن مادرش همه خونه بسش بده مادرش یکن تو شدی مادر برادر زاده من اینجوری بسر در الان کور زندگی کنه الان اون آکور زندگی کنه ولی اون روز زنگ بیا پشت خونه اشبر دو کارت دارم ولی دو اون روز من بیا باش تو بعد نه الان کور زندگی کنه تو زندگی کنه نه تنو ولی کچون مادرم بسمتر رفتم کاری کردم در اون روزم اون کل اوه گرنی خامون دا بود دیروز همچه نامانه اوبرد ما هم رفتم گله پرک کرده مشکلم با نامانه هم پارش پاره شدی؟ من اسلامی فاطمه هم گلش کنم هم نامانه پارش شد پس زن نگفت خودیه شد صدایست الان هم مشکل ناله برد مخون آم باشه 2 ساعت هم الان بده یه بده بعد مشکل نداره خدا خوب بازی بخیر نه خیلی فرد خبر بوده. سلام واقعا امروز آخرین روز پیش خواستم ایرو بستم کلا برای برو پیش مادرم و بابا چیکارش کنم روزا مقصر نمیرم بهش نمیخوام کتاب بتون نگه بخوام در سر بیفته مقصر پیری درسته ولی خدا کچلو مقصر پیری کچلو که نه بزرگ خودت هم مقصر بیری شما نگفتی دست بوش پیش نیاد یا آقای بود مجال چیزی برای گفتن داری؟ نه یه روز بعد دفتر بام شدی ببین واقعا سخت از گذشت ها اون موقع هم سخت گذشت نمیخواستی؟ تو روش از اینو بگی چه میدونم ملیسا بیری رولا و پنجانت گرشت باید برم پنگوچه برم یا نرم ببین برم یا نرم مشکل نداره برن خب من الان نمیام خب باشه بدا
شوخی کارش اشتباهه. درست بیا با قوم بگو. یعنی نامرد داره به دست فاطمه بیرت تو شاخه تو اما چه اما دام شو تو گفتم تو برای بیشو داشته راستش یه مشکلی تو من نترسم هفت نور به قایم کنم این رفت رولا گفتی بوده از همون روز رفتارش خیلی با من تغییر چی بی خیلی اصلا ناراحت و بی و همه زیر در رفت اما ات گفتم اومه برولا گفتم مثلا برولا گفتم برولا رشید دلش میخواست بلای ستی یا مادرش میخواست بلای ستی بیاره تو برامون بگفتی رشیدم برامون بگفتی درست تیم خیلی من بگو چی مثلا من آسیب زدیم و دست هایی زدیم ولی تو خود آسیب زدی یا چی برام نگفتی در رولا گفتم که اصلا هیچی رولا مگو من وقت مادر من بفهمش دوری میرو یا او یه نون یسیده من همه با دعوای رشید زدی نمیشه من کنی تو کلاس نکنی نه واقعا نیتونم بیام اونو چه رفتار رولا بی باشه رفتار ما خود مقصر بیری خود اینش بیری اتستی قشنگ همون سو بیاری قشنگ با همون صحبت کنیم و زرا درخواست کنیم این کنی اوسو من گفتم زرا بره یا نره نه که حق تصمیم بگیری والا خوب بود وقتی ما گذشت یا اومد چون مادام پیل تورسه یه چیم بلا ستوه حتی توی کسی خواست بره خواست بکشه او روزا خیارته یارم هستم یارم همون نخواستم از اون بیام من دوچه مثلا مادام باید اذیت کنه نمیخواد یه زنده آرامش خود زرا داشته بود ولی به خاطر چه زرا اینجا زخمی شدم اینجا تو زمین دیواره خواست اون زرا که یعنی فاطمه خواهر شد که مچم کنه الله دوباره جوابی نه دست در نکنه نه رشید باید سرده بیا من باید برم دست کن اصلا کلا یخ زیر میشه یخ زیر خوبه من کار دارم بگی خود میخوام مزام تو رشید هوا سرده بیا بشین یه ساعتی توی خیلی رشید دست مون راحت چیزی نمی‌خوام نه قارو اصلا در اصل جمع بیام میره مادرم بفهمه یا مثلا اذیت میکنه این میکنه حتی مثلا در حد یه ساعت انشی بخوایم واسه یا اذیت میکنه من باید برم کم کم من چه پیدا کنم یا کمک هم کنه یا هم طوری نیست الان الان واسه بیا خب درست بشه والا نیتون تو بیام من اگه گفتم بابا سیه بس پیدا بیا از اون خیلی دوای هم مستن تبجیری که معتاد بود بری نه نه معتاد شدی نه قارو اصلا همچین اینجوری نه من باید برم نه سابقه داشتی هم معتاد بود خود داشتم الان سرم با سنج خرده نچشیرم الان ده نیچشم حالا من رفته بازم زره چوراقا نه تواس سر چوراقا تو باید خانم زرمون باید بیا برم باید رفیقم یک کاری تیپیات کنم کار که اصلا میره بستان نبویم حالا زره یک چه جراستان بسه باشی بگونی هم داخل میخوام برم میگم باشی بیا ناراحت ما چی می‌ذارمت نگم میتونم بیام داخل سی چهار بیام داخل درد سری بوی نیبود درد سر من باید برم نی بیا بیا داخل